دوستای خوبم سلام، به کانال پانی فود خوش اومدین. امروز میخوام بهتون یه فلافل ترد و خوشمزه رو آموزش بدم که خیلی سریع آماده میشه. پس اگه هنوز کانال رو سابسکرایب نکردی، دکمه سابسکرایب رو بزن، زنگوله رو هم بذار روی آل که از ویدیوهای بعدی باخبر شی. بریم که شروع کنیم. اول از همه یه لیوان نخود و با آب ولرم خوب میشورم و میذارم 2 روز بمونه که خیس بخوره. توی این 2 روز چند بار آب نخود رو عوض میکنم. بعد 2 روز آب نخودا رو دور میریزم و نخود رو توی غذاساز میریزم. یه پیاز بزرگ و 4 قسمت میکنم و به نخودا اضافه میکنم. من اینجا از 2 تا پیاز متوسط استفاده کردم. یه حب سیر میریزم. حالا یه سیب زمینی متوسط که خورد کردم و اضافه میکنم. یه قاشق سس گوجه. بعدش هم ادویه ها رو اضافه میکنم. نمک، پاپریکا، زردچوبه، پول بیبر، ادویه کاری، پودر سیر و پودر تخم گشنیز. حالا مواد رو حسابی با غذاساز میزنم تا قشنگ ریز بشن و به خورد هم برن. شما میتونید از چرخ گوشتم برای این کار استفاده کنید. موادمون باید قشنگ له شده باشن و خیلی نرم باشن. یه قابلمه گود رو روی حرارت زیاد میذارم و توش روغن میریزم. روغن باید اندازه‌ای باشه که فلافلا توش شناور باشن. برای اینکه بفهمم روغنم داغ شده یا نه، یه کفگیر چوبی رو تو روغن میذارم. هر موقع کناراش حباب زد یعنی روغن داغ شده. از یه قالب فلافل استفاده میکنم و فلافلا رو قالب میزنم. صفحه فلافل رو به سمت پایین میکشم، مواد رو با قاشق تو قالب فلافل قرار میدم. وقتی قالب پر شد یکم با قاشق روی مواد فشار میدم تا حالت دایره‌ای پیدا کنه. حالا قالب رو روی روغن قرار میدم، صفحه رو رها میکنم، یکم تکون میدم تا فلافل توی روغن بیفته. بقیه فلافلا رو هم به همین شکل توی روغن میریزم و اجازه میدم با شعله متوسط بپزم. وقتی یه طرفشون خوب سرخ شد به آرومی برشون میگردونم تا طرف دیگه‌شون هم قشنگ سرخ بشه. وقتی همه فلافلا سرخ شدن اونا رو دستمال میذارم تا روغن اضافیشون گرفته بشه. این مقدار موادی که بهتون گفتم 24 تا فلافل شد. من یکم کاهو و گوجه فرنگی دارم که میخوام از اونا برای تزیین استفاده کنم. اونا رو تخته میذارم و خوردشون میکنم. فلافلای ترد و خوشمزه ما آماده شدن. مرسی که تا آخر این ویدیو همراه من بودین. نظرتون رو تو کامنت ها برام بنویسید. لایک و سابسکرایب هم یادتون نره. خداحافظ.